درود به همه عزیزان و دوستداران تکنولوژی. در ادامه مباحث گوگل کلاودمون یه نکته ای رو بچه ها خیلی سوال کرده بودن. البته خیلی ساده است ولی چون خیلی پرسیده بودین با هم یه مروری بکنیم. اون که چجوری یک SQL سرور روی کلاودمون نصب بکنیم و بتونیم ازش استفاده بکنیم. اگر شما SQL سرور میخواین، خب قطعاً یه سروری میخواین که روش SQL سروری نصب بکنید. ولی کار این توی گوگل کلاود بسیار راحته، چون شما نیاز به اینکه خودتون منیج بکنید چه لایسنسی داشته باشید چی داشته باشید رو ندارید. بنابراین خیلی راحت میتونید این کار رو انجام بدید. برای این منظور من وارد VM اینستنس میشم، چون میخوام یه کامپیوت انجین و یه VM یه ماشین درست بکنم. خب طبق معمول Create Instance رو میزنیم. یه اسم حتما باید بذارید برای اینستنستون که من حالا یه اسم انتخاب میکنم، مثلا SQL Server Lab که بدونم روی اکانت لبم قرار گرفته و زونم هم میذارم روی زون وست A. خب حالا یه نکته ای که وجود داره اینجا اینه که شما از چه ماشینی میخواین استفاده بکنید. چند تا در واقع کور داشته باشه، چند تا سی پی یو داشته باشه، چقدر رم داشته باشه. ما میتونیم روی اولین چیزی که برای ما مهمه، فارغ از اینکه ماشینمون چه ظرفیتی داره، اینه که بدونیم الان چه اپراتینگ سیستمی میخوایم نصب بکنیم. خب SQL سرور رو ما روی ویندوز نصب میکنیم دیگه، پس اینجا این رو باید چنج بکنیم. اگر نگاه بکنید خودش یه آیتمی داره SQL Server on Windows، یعنی خودش میاد SQL سرور رو نصب میکنه روی ویندوزی که شما میخواین، یعنی نیازی نیستش که شما هیچ کار خاصی بکنید. بود دیسکش هم همین بالانس پرسیستنت، دیسک پرسیستنت که باید پرسیستنت باشه. حالا میتونیم بالانسش هم بذاریم که بالانس باشه. 50 گیگ هم فکر میکنم برای ما کافیه. اینجا میتونید از ورژن های مختلف SQL سرور و حالا ویندوز سرور استفاده بکنید. SQL 2022 روی دیتا سنتر 2022 یا حالا ورژن هایی که هست، ورژن های قدیمی تر جدیدتر، هر چوری که بخواید میتونید استفاده بکنید. من فکر میکنم مدل ارزون ترینش رو که ما بتونیم اینجا استفاده بکنیم و قابل نصب باشه برای من الان مدل وبی باشه، که حالا اینو انتخاب میکنم چون اینو مطمئن هستم که در واقع این اکانت لب من ساپورت میکنه. هزینهش رو هم حتما بهتون میگه که شما چقدر باید پول بدید. میگه برای این چیزی که شما انتخاب کردی الان اگه 4 گیگ رم داشته باشی، 2 تا سی پی یو، باید ماهی $95 بدی. این دیگه شامل لایسنس ویندوز، شامل لایسنس سیکوئل و همه چیز شما میشه. شما نیازی نیست دیگه هیچ کار اضافه ای انجام بدید. خب من دیگه ماشین تایپ هم عوض نمی کنم، با همین 2 تا سی پی یو 4 گیگ رم میرم جلو که قطعا برای SQL سرور 4 گیگ رم کافی نیست، ما باید بیشترش بکنیم. ولی حالا ما اینو چیزیه که الان دیگه فعلا اینجا گذاشتیم. ما میتونیم مموریش و رمش و اینها رو بیشتر بکنیم. خب من کرییت رو میزنم که شروع بکنه ماشین رو برای من کرییت کردن. قطعا چون الان میخواد یه ویندوز دیپلوی بکنه و یه سیکوئل سرور روش دیپلوی بکنه یه چند ثانیه طول میکشه. من اینجا ویدیو رو پاز میکنم، ماشین که کرییت شد، یکی دو تا مرحله کوچیک دیگه داریم که با هم میریم جلو. خب بعد از حدوداً 2 دقیقه ویندوز ما نصب شد و سرورمون آماده است. نکته ای که وجود داره اینه که حالا این ویندوز سرورمون که روش SQL سرور هم نصب هست، ما باید براش یه پسورد کرییت بکنیم که بتونیم به سرورمون لاگین بکنیم. قاعدتا دیگه روی این سرورتون اگر کلیک بکنید ست پسورد رو به شما میده. خب این یوزرنیم من هست که من یوزرنیمم رو یک جایی نگه دارم، یه کپی از این بگیرم. خب من یوزرنیمم هم کپی کردم، حالا میخوام پسوردش رو ست بکنم.
ست پسورد رو که میزنید معمولاً چند ثانیه طول میکشه، خودش میخواد یه پسورد در اختیار من بذاره. خب من میتونم اجازه بدید من اینو یک جایی ببینم کجا میتونم هر جفتش رو کپی داشته باشم. من در یه نوت در واقع ماشین همین دوتا رو نگه میدارم، پسوردش هم میذارم حالا پسوردی که خودش جنریت کرده باشه، ولی خب شما میتونید عوض کنید پسورد دلخواه خودتون رو بذارید. خب اینجا یوزرنیم و پسوردمون هم ساخته شد. خب دیگه هیچ کار خاصی نداریم، این اکسترنال آی پی شماست، شما احتمالاً میتونید با همین اکسترنال آی پی ریموت بزنید. برای ریموت اپلیکیشن های مختلفی هست. حالا من میتونم از ریموت دسکتاپ در واقع اپل استفاده بکنم. بله اینجا میتونم اد پی سی بکنم، آی پیم رو قرار بدم و اون یوزرنیم پسوردی رو که داشتم بذارم تا به ماشینم در واقع ریموت رو بتونم بزنم. یوزرنیمم این بود و پسوردم هم همون پسوردی که کپی کرده بودم رو اینجا پیست میکنم. این الان باید بتونه به ماشین من لاگین بکنه. بله این همون ویندوزیه که ما نصب کردیم و میبینید که بهش تونستیم ریموت دسکتاپ بزنیم. حالا نکته‌ای که وجود داره، آیا این که من یه آی پی پابلیک بذارم و بهش ریموت دسکتاپ بزنم سکیور هست؟ قطعا نه. ما میدونیم تمام، البته در یک ویدیوی دیگه هم توضیح دادیم که تمام کلاود ها امکان وی پی ان دارن و شما میتونید ریسورس هاتون رو پشت وی پی ان بذارید و هر کسی که اکانت وی پی ان داشت و تونست وی پی ان بزنه به سرور شما میتونه از این امکانات استفاده بکنه، وگرنه نمیتونه به ریسورس شما دسترسی داشته باشه. اینکه آی پی پابلیکش اینجوری باز باشه خب اتفاق خیلی خوبی نیست، چون احتمالاً خیلی از عزیزان هکر میان و زحمت میکشن، آی پی ما رو اسکن میکنن، پیدا میکنن و سعی میکنن که بهش دسترسی پیدا بکنن. خب برای اینکه دفعه اوله که ویندوز داره میاد بالا، مثل همه ویندوز هایی که شما قبلا دیدین یه مقدار خب طول میکشه که ویندوز لود بشه. بله میبینید که SQL سرور منیجر هم روش هست، سرور منیجر فعلا میاد بالا، حالا SQL سرورش هم میبینیم با هم. اگر این ویندوزش کامل بالا بیاد، هنوز این ویندوزش در حال لود شدنه برای بار اول. میبینید این آیکون های پایین تازه داره میاد بالا. خب اگه نگاه بکنید همون ورژن SQL سرور رو که ما درخواست کرده بودیم اینجا نصب شد. روش منیجمنت استودیو نداره که شما بخواید کوئری بزنید. قطعا اگه منیجمنت استودیو بخواید بعد خودتون منیجمنت استودیو رو هم نصب بکنید. خب من دیگه با این سرورم خیلی کار خاصی ندارم، میتونم ساین اوتش بکنم، میتونم هم کلوزش بکنم. خب ما نرم افزار ریموتینگمون رو بستیم و دوباره برگشتیم به سرور خودمون. پس دیدیم که اینجا سرورمون رو داریم، آی پی اکسترنال داره، آی پی اینترنال داره که برای اپلیکیشن همون استفاده میشه. قطعا بهتره که گفتم از آی پی اکسترنالش استفاده نکنید، بذارید پشت یه وی پی ان چیزی و آی پی اکسترنال رو حتی محدود بکنید که به سیکوئل سرورش دسترسی نداشته باشه، به خاطر اینکه بتونید
سکیوریتی خوبی رو ایمپلمنت بکنید و امنیت کافی داشته باشید. ولی دیدید که ما برای دیپلوی کردن یک سرور با SQL سرور بیشتر از چند دقیقه زمان نیاز نداریم. وارد کامپیوت انجین میشیم، یک کرییت اینستنس میکنیم، فقط تو قسمت OSش میگم برو SQL سرور با ویندوز سرور رو انتخاب کن، یعنی خودش امبد شده داره، آماده، ایمیج آماده. قبلا هم که حالا من تجربهشو داشتم، احتمالاً شما همه تجربهشو داشتین، توی دیتا سنترها و دیتابیس های فیزیکی، سرورهای فیزیکی کار میکردیم، همیشه دوستان ادمین ما یه سری ایمیجی اون پشت مشتا پس دستشون داشتن که هر وقت نیاز بود SQL سرور رو با ویندوز آماده داشتن. هر ورژن شما میگفتی اینا یه ایمیجی آماده داشتن، سریع ایمیجشون رو دیپلوی میکردن و میآوردن بالا. اینجا هم به همین صورت شد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.